با نام خدا قصه آغاز کنیم، دفترچه خاطرات را باز کنیم، درد و غم و قصه وطنداران را بر هموطنان خویش ابراز کنیم. سلام و احترامات خودم و همه همکارانم را خدمت همه بینندگان گرامی در هر کجای از این جهان پهناور که هستند تقدیم می‌دارم. غلامرضا امیرزاده‌ام، فرزند شیر محمد، متولد 1338 خورشیدی در ماه 5 شهر هرات و اینک مقیم برلین کشور آلمان. بینندگان گرامی، به خاطر اینکه متوجه بشیم که چرا ما با نام مجمع فرهنگی در شهر برلین فعالیت‌های فرهنگی را آغاز کردیم، باید به گذشته برگردیم. به خاطر اینکه مجمع فرهنگی پیشینی کاری مجمع فرهنگی به سال 1360 خورشیدی برمیگرده. و علت اصلی فعالیت‌های فرهنگی هم در مهاجرت‌ها این بود که بعد از اینکه سال 1357 خورشیدی شد و کودتای 7 سپتامبر صورت گرفت، ما به هرات بودیم. به تدریج زمان میگذشت تا تقریبا یکی دوستان ما که مونده بود به نوروز، من از هرات به ایران مهاجرت کردم، به شهر مشهد رفتم و قبل از اون من یکی دوباره برای کار رفته بودم به ایران. باز وقتی مهاجر شدم، روز 24 اود رسید و ما به مشهد بودیم که یک بار همی خبر پخش شد که به هرات یک قیام عمومی صورت گرفته و تعداد زیادی هم از هموطنان ما از هراتیا جانهای خود از دست دادن و ما بسیار نگران شدیم. یکی دو روزی که از 24 اود گذشت، تقریبا 25 یا 26 اود بود، یک بارکی وقتی رفتیم نگاه کردیم که تعداد زیادی از جوانهای محل ما اینا آواره شده بودن و همگی از حوادث 24 اود صحبت میکردن و از محل خودمون تعداد زیادی انسانها جانهای خود از دست داده بودن. بعد از 24 اود که جوانها مهاجر شدن، بعد از او خانواده هم دست به هجرت زدن و به جمع آوارها پیوستن. به تدریج تعداد آوارها زیاد میشد. بعد از مدتی فامیل خودم از هرات مهاجرت کردن و به مشهد آمدن. همین قسم بود تا که شیش جد شد. البته جنگ هم راه افتاده بود تا که شیش جد شد و قشون اتحاد جماهیر شوروی ارتش سرخ به افغانستان تجاوز نظامی کرد. با تجاوز روس‌ها به افغانستان مردم به شکل عمومی برخواستن برای تجاوز. جنگ‌ها سراسری شد، جنگ‌ها بسیار شدت گرفت و ما به مشهد بودیم، گفتیم باید ما یک کاری بکنیم، بالاخره خاموش نباشیم. جوان‌های زیادی ما دیدیم، با اینا صحبت کردیم. هفته‌ها بخصوص روزا جمعه، شب‌های جمعه با اینا میشستیم، صحبت میکردیم، گپ میزدیم. بعد از مدت خبر شدیم که استاد برادعلی فدایی هم از هرات آواره شدن و به جمع آواره‌ها پیوستن. باز رفتیم به دیدن استاد فدایی، احوال جوی از اونا شدیم، با اونا قصه کردیم. استاد فدایی گفتن که شما باید بیکار نباشیم و باید جوان‌ها جمع کنیم، مردم جمع کنیم که آماده شیم و کمک کنیم نیروهای مقاومتش. دیگه جوان‌های زیادی ما دیدیم و با استاد فدایی نشستیم، صحبت کردیم دوباره باز و قرار میشد که ما یک جای بگیریم مخصوص کارهای فرهنگی. به می اساس بیرون شدیم، یک خانه پیدا کردیم، خانه کرایه کردیم. استاد فدایی را دعوت کردیم که بیاین. استاد فدایی تشریف آوردن و تعداد از شاگردان هم به مجمع فرهنگی آمدن که از جمله میتونیم از آقای علی شاه حکیمی هریویی که فعلا به هراتن یاد کنیم. از شاگردان دیگه استاد محمد ظاهر رستمی که اونا فعلا به هراتن
از اینا یاد کنیم. و از شاگردان دیگه از اینا و مرحوم نظام الدین شکویی بود که فوت کرد. و یکی دیگه هم از روحانیونی که نقش عمده داشت آقای سید نسیم علوی بود که اونا بیامدن و همگی جمع شدیم و اون زمان کورسای سواد آموزی رو برانداختیم. کورسای سواد آموزی که برانداختیم بعد بی فکر شدیم که عاقبت این حوادث کجا می انجامه. ما گفتیم اگر قرار باشه ما که به ایران آمدیم به طور مثال وابسته به ایران باشیم، اونایی که مهاجر به پاکستان شدن وابسته به پاکستان باشن، دولت هم که وابسته به روسه و یک دیدم وابسته به چین باشه، این آینده بسیار خطرناک بشه. باز ما مبنا به همین قرار دادیم که بیایم یک کار ملی برای بندازیم که با امکانات خودی دست به فعالیت بزنیم. و باز همین اساس شروع کردیم به کار شروع کردیم و استاد هم اشعار زیبای سرودی بودن. بعد اینا گفتن که من سرودهایم ساختم که باید سرودها جمع شیم و به شکل دست جمعی بچه ها بخوانن. خب او زمان آقای مهاجر بود، سرودخوان خوبی بود، علی اکبر مهاجر، و میهندوست هم بود و اشعار خوب زیبا میخون و دیگه جوانها دیگه هم بودن اونا، از جمله نظیر احمد فدایی هم بود، بشیر احمد فدایی هم بود و تعداد زیادی جوانهای دیگه که اینا شعر میخوندن، سرود میخوندن، استفاده میشدن. دیگه باز بعد از او شروع به کار که شد، برای اولین بار کتاب استاد فدایی به نام فریاد خون و مجمع فرهنگی چاپ شد و نام خانه را ما مجمع فرهنگی گذاشتیم. و اولین کتاب استاد فدایی هم به مجمع فرهنگی به نشر رسید به نام فریاد خون. و با تعقیب از باز سرودها با موسیقی خوندیم. یکی از فامیل ها به نام حسین جان که فعلا به استرالیا هم با اونا صحبت کردیم، اونا گفتن باشه ما میاییم به قسمت موسیقی با شما همکاری میکنیم. یک دوستی هم داشتن به نام ناصر جان که فعلا به شهر هامبورگ و تعداد دیگه هم از هنرمندان اینا جمع کردن و این سرودهای انقلابی ما خوندیم. سرودهای بسیار زیبایی بود که شاید باشه فعلا هم چون به اروپا ما از اونا روان کردیم و زمان دیگه شروع به فعالیت کردیم. بعد از سال 1360 که کتاب استاد فدایی به چاپ رسید و بعد هم سرودها رو خواندیم. بعد از اون جبهه هم باز شد، یک جبهه نظامی هم باز شد که تعداد زیادی از جوانها به جبهه رفتن و خودم هم دوبار رفتم و بالاخره مصروف کارهای فرهنگی و سیاسی نظامی تقریبا شدیم. دیگه استاد فدایی اشعار بسیار زیبای سرودی بودن، اشعار بسیار زیبای استاد فدایی سرودی بودن، اشعار پر از عشق به وطن، اشعار بسیار پرباری که بعضی از این اشعار به شما میخوانم از اون زمانه. از شعرهای استاد فدایی که بسیار پربار بود به شما میخوانم گوش کنیم. استاد فدایی میگفتن رهبری شایان هر شیاد نیست، کار هر ناپاک بی بنیاد نیست، تا که نقش پای غیری اندروس، کشور از بند ستم آزاد نیست. چقدر شعر پرمحتوای مثل که برای امروز سرود شده باشه. میگفت آخر فاشیستها، جلادها، مارها، خونخوارها، شدادها، ملت آزاد گردن کی نهد زیر بار ننگ و استبدادها. از نهیب سلطه و قهر و عتاب نیست ما را ترس و وهم و اضطراب. کار ما با سلطه‌جویان جهان انقلاب است، انقلاب است، انقلاب. باز میگفتن از اشک قلم شراره افروختم و از تاک سخن عصاره اندوختم. یک نکته گر از هزار آموختم، یک عمر در آتش سخن سوختم. در زندگیم کسی نکرد شاد مرا،
و از بند و غم زمانه آزاد مرا. چون رفتم از این جهان چه حاصل کنم، با لحن اسفبار کسان یاد مرا. استاد فدایی اشعار زیادی گفتن و تعداد زیادی از کتاب‌های از اینا چاپ شده که فعلا استاد فدایی به شهر هرات زندگی میکنن و ما هم به اینجاییم. محفلی با همبرگ گرفته بودن بیاد استاد فدایی، ما هم یکی از نشریه‌ها اختصاص دادیم برای استاد فدایی و ما باز زندگی نامه استاد فدایی به نظم کشیدم، اگرچه طولانیه منتها یک مقدار از بیتار به شما میخوانم. به نام خداوند والا گوهر، خداوند بخشنده و دادگر، خدایی که ما را نگهبان بود، امیدی همه پارسایان بود. ایا ای خداوند ارشادگر، ز لطفت نظر کرده بر ما نگر. که ما دردمندیم و دور از وطن، همه عاشق مرز و بوم کهن. شب و روز یاد وطن میکنیم، به یاد وطن انجمن میکنیم. چه خوب است با نام و عشق وطن، کنیم یاد از پیشوای سخن. کنیم یاد از رادمرد بزرگ، فدایی همان سرفراز سترگ. فدایی بزرگ و سخنور بود، بزرگ است و ما را رهبر بود. بود زادگاهش شهر هرات، بود زنده اینک و دارد حیات. برات علی نام گوهربار اوست، ادب یاوری پیشه و کار اوست. بود نام بابش عبدالصمد، بود سرفرازی ورا تا ابد. فدایی بود در جهان شهرتش، بزرگان و نیکان ما یاورش. گرانمایه باشد به میهن یقین، شده نام وی با هریوا عجین. هریوا به نامش عجین گشته است، نمادی بر این سرزمین گشته است. قلم کی تواند که مدحش کند، خردمند باشد که درکش کند. به شعر و ادب چهره تابناک، نماد صداقت بود پاک و پاک. به ما رهبر نیک و استاد است، به ما رهبری نیک و استاد است. بزرگ و سخنور و فرزاد است، به پاکی چو او نیست اندر جهان. بود نام نیکی او ورد زبان. بیت طولانیه، من یک چند فرد خوندم به شما. خلاصه این بود گذشته فعالیت‌های فرهنگی مجمع فرهنگی در دوران مهاجرت و آوارگی ها و آوارگی ها رو گذشتاندیم. همین قسم سالها گذشت و همه امید ما این بود که بعد از اینکه روس‌ها از افغانستان خارج بشن و افغانستان دوباره امنیت میایه و متاسفانه بعد از اینکه روس‌ها شکست خوردن از افغانستان خارج شدن و نظام حزب دموکراتیک هم بچیده شد، دوباره جنگ‌های داخلی در کشور ما در گرفت، مصیبت‌های نوی در کشور به وجود آمد که متاسفانه بسیار دردآور بود. بعد از او هم که همه شاهدیم که بعد از او طالبان ساختن در پاکستان و می‌بینیم که از زمانی که طالبان پیدا شدن تا حال چقدر مصیبت اینا برای جامعه ما خلق کردن، چقدر روزگار مردم سیاه ساختن
و بعد از اون که حادثه 11 سپتامبر رخ داد که همه به جریان هستیم که از زمان حدوداً 19 سال میگذره و به طول این 19 سال هم شما میبینید که چی حوادثی در کشور ما صورت میگیره. هر روز انفجار، هر روز انتحار، قتل، کشتار، آوارگی ها. ما هم که دور از وطنیم، یعنی همیشه به فکر وطنیم، تمام دغدغه ما ناامنی های کشورمانه. همیشه به فکریم که ای کاش یک روزی صلح و آرامش به کشور ما برگرده، دوباره یک فضای خوبی به وجود بیاید. دیگه اینا زمان صورت میگیره که مردم پاک ما، مردم دلسوز ما به هر کجایی که هستن اینا دست به دست هم بدن، با هم یک جاشن. وقتی مردم خوب ما با هم یک جاشن، ما میتونیم اختلافات قومی، مذهبی، منطقی، زبانی همه اینا دور بندازیم. ما شما نگاه کنید در اروپا دو جنگ بزرگ جهانی اتفاق افتاد. امروز اتحادیه اروپا ساختن، مرزهای جغرافیایی خود برداشتن، پول مشترک ساختن، یورو ساختن. به خصوص مردم ما که در اروپا باید خوبی های اروپا نگاه کنن، ببینن، از اینا ما درسای خوب بیاموزیم. هر ملت سرنوشت خودمون ملت تعیین میکنه. اگر در کشور ما یک حرکت ملی، یک حرکت سالمی به وجود بیاره، به تدریج ما میتونیم مشکلات خود حل کنیم. و اگر نیروهای خوب، نیروهای ملی، نیروهای روشنفکر، آگاه، باسواد اینا جمع نشن، این جنگ ها ادامه داره. اینه که پیام ما به تمام مردم ما، به خود به نسل جوان، به زنان، به جوانان، اینه که هر جایی که هستیم باید دست به دست هم بدیم، باید خاموش نباشیم، نباید خاموش باشیم، باید کار کنیم، تلاش کنیم، درد وطن فراموش نکنیم. دیگه سرنوشت هر ملت خود و ملت تعیین میکنه. اگر ما همت کنیم، دست به دست هم بدیم، حتما موفق میشیم. ما هم به طول این 7 سالی که به آلمان و به شهر برلین مصروف کارهای فرهنگی هستیم، دوستان زیادی ما پیوستن، حمایت های زیادی شده و جادار باز هم از تمام کسانی که به طول این 7 سال ما رو کمک کردن، یاری کردن، کمک های مادی، کمک های معنوی، از همه دینا تشکر کنیم. ما خوبی های هموطنان خود فراموش نمی کنیم، خوبی های همزبانان خود فراموش نمی کنیم. و این نشریه هم که ما به نشر می‌رسونیم در حقیقت صدای مظلومیت مردم مانه، این دردهای مانه. کارهای امروز ما دنباله کارهای گذشته. ما آرام نیستیم، شب روز به فکر کشور خانم هستیم. وقتی یک حادثه در کشور ما رخ میده بسیار جگر خود میشیم، بسیار متأثر میشیم. اینه که از همه مردم آزاده میخواهیم که دست به دست هم بدیم. اگر ما یک جاشیم حتما موفق میشیم انشاءالله. موفقیت هر ملتی به کار و تلاش اونه. ما اگر کار کنیم، زحمت بکشیم، جهان ما کمک میکنه، جهان هم از ما پشتیبانی خواهد کرد. اینه که باید ما خاموش نباشیم. و پایین ویدیو شماره تلفن ما هست، وایبر، واتساپ، میتونیم با ما تماس بگیریم، نظرات خود بدیم، پیشنهادات خود بدیم که کارها بهتر صورت بگیره. و ما در 12 ولایت معرفی نکردیم. اگر تعداد بیشتری از داخل افغانستان ما همکاری کنن که ما بتونیم ولایت به شکل بهتری معرفی کنیم. از این بعد کوشش میکنیم که نمارهای بهتری تقدیم شما بینندگان گرامی در هر کجایی که هستیم بنماییم. خداوند یار و مددگار شما باشه. موفق و کامیاب باشید.